برگرد. نیسان مثل که با آرپیچی زدن. ماجرای کشته شدن مسئول پروژه بمبسازی اتمی رژیم بدجوری نظام رو سوزونده، ولی خب هرچی جلوتر میره و بیشتر به اون میپردازن ابعاد سوزش بیشتر میشه. اول اینکه تمام قمپوزهای امنیتی نظام توی این چند سال رو برباد داد، اونم بدها به شکل فجیع. یعنی دیگه این حرفا رو حتی بسیجیان به تمسخر میگیرن. جوانان ما توانستند به قدرت موشکی اول منطقه تبدیل بشن. دشمن میدانه که اگر یکی بزنه 10 تا میخوره. خب تا فعلا که کله گنده تروریسم منطقه‌ای و کله گنده پروژه بمب هسته‌ای کتلت و املت شدن، ولی ترقم در نکردین جز چند تا موشک به بیابون‌های عراق که کل تلفاتش با هم 2 تا مارمولک بود. طوری که بعد از مدت‌ها خودشون هم اعتراف کردن که حمله بین الاسد انتقام سخت نبود، فقط آگهیش بود. انتقام سخت فقط اون عین الاسد اعلام اراده جمهوری اسلامی برای پاسخگویی بود. انتقام سخت به زودی در شبکه خانگی. اما معنیش اینه که نظام اصلا توان انتقام گرفتن نداره. این نه که نخوان انتقام بگیرن، جا نیست. گفتم دوران بزن و در رو تمام شده. اینجور نیست که شما بگید میزنیم و در میریم. نخیر، پاتون گیر خواهد افتاد و ما دنبال میکنیم. خب بابا الان که فعلا پای شما گیر افتاده، نمیدونید چه خاکی به سرتون کنید و چه جوابی به بسیجیای وامونده بدید که میگن نزنیم میزنن. طلبکاری بسیجی‌ها این بار از خود سپاهه، نه هیچ کس دیگه. مشخصا میگن مسئولان نظامی پاسخ بدن که چرا انتقام سخت نگرفتید، چون تا به حال هرچی شهر موشکی و موشک زیرزمینی و تیربار موشکی و رزمایش کشکی بوده رو سپاه ادعا میکرد. دفعه قبل بعد از حرکت سلیمانی فرمانده سپاه اومد گفت این دیگه آخریش بود، از این به بعد دیگه هر کی با ما از این شوخی‌ها بکنه کرکوپر براش نمیذاریم. اگر یک تار مو از یک ایرانی کم شود، تمام کرک و پشم شما را به باد می‌دهیم. این تهدیدات جدی است. ما جنگ لفظی نمی‌کنیم. این رسالت رو توی نظام به سلامی دادن که بیا جلوی دوربین کشک ببافه، در این اینکه خودش هم میدونه که حرفشو هیچ کس جدی نمیگیره. به خاطر همین دیگه خودش التماس میکنه تو رو خدا دیگه این یکی دیگه جدی، دیگه جون مادرتون باور کنید. حالا همین آقای کرکوپش این دفعه بعد از مرگ فخریزاده توییت زد قطعاً عاملان این جنایت بزرگ مجازات خواهند شد. بعد زیرش بسیجی‌ها نوشتن فقط حرف. تا کی حرف سردار تو رو خدا بزنید نذارید ما هم دین و ایمون رو از دست بدیم. سلامی که دید فضای ریزش خیلی شدیده اومد یه فیل جدید هوا کنه، یه توییت دیگه زد طراحان و عاملان و حامیان این جنایت بدانند انتقام و مجازات سخت از آنان در دستور کار قرار گرفته. اما ظاهرا طرف اینقدر خالی بسته که بسیجی‌های ولایت مدار نه تنها دیگه خریدارش نیستن، بلکه طلبکار اون وعده های انتقام سخت قبلی هن و زیرش نوشتن نتیجه صبر استراتژیک میشه ترور مجدد. ظاهرا این داستان ادامه داره. این چه انتقام سختیه که سال حاج قاسم شد ولی خبری از انتقام نشد و ما یه نفر دیگر رو هم از دست دادیم. عزم و اراده و این حرفا رو بیخیال شین. از موضع ضعف برخورد نکنید، سخت و محکم و قاطع، نه مثل عین الاسد برخورد کنید. بابا آشکارا انتقام بگیرید، همونطور که غرورمون رو خورد کردن و وسط مملکت بیخ گوشتون با اطلاع قبلی زدن بزنید، وسط بیابون ترقه بازی نکنید. منظورش اینه که با ترقه بازی هایی مثل عین الاسد هم دیگه نمیتونی حتی سر بسیجی ها رو شیره بمالی. به خاطر همین این یکی گفت از رهبری و سرداران و نیروهای مسلح کشور درخواست دارم تا زمانی که انتقام نگرفتید لطفاً صحبتی راجع به انتقام و ضربه متقابل به دشمن نزنید که پشیزی ارزش ندارد. رونوشت به خامنه‌ای، سلامی، باقری و حاجی زاده.
سلامی باز اومد با یه بلوف دیگه به این بسیجی‌ها دلگرمی بده. گفت نگران نباشید، اصل انتقام سر جاش هست، ولی زمان بندیش ممکنه یه ذره پس و پیش بشه. مثلا الان 1 سال از سلیمانی گذشته، ممکنه خب بازم بگذره، ولی تو دستور کار هست. بالاخره یه کارهای دیگه مثل مستعان 110 اومد تو دستور که انتقام قاسم کتلت رو عقب انداخت دیگه. منتظر پاسخها باشم، اما زمان و مکان و کیفیت عمل رو ما تعیین میکنیم، ولی اصل واکنش، اصل مجازات عاملان و آمران قوت خود باقی است. اما ظاهرا اوضاع نظام پتالتر از این حرف هست که حتی بتونه ژست انتقام گرفتن بگیره، چون بلافاصله سخنگوی سپاه اومد تو میدون و همه حرفای فرماندهش رو تکذیب کرد. سخنگوی سپاه اظهارات منتسب به فرمانده کل سپاه در فضای مجازی پیرامون چگونگی انتقام از عوامل ترور فخریزاده را تکذیب کرد و بعد هم گفت تنها مرجع رسمی مواضع سپاه سایت سپاه نیوزه. در واقع با زبون بیزبونی داره میگه سلامی غلط کرد تو توییترش از این خالیاب است. اصلا سپاه نه انگیزه، نه عرضه، نه حال و نه توان انتقام داره. بابا نظام اصلا تو چنین نقطه‌ای نیست. خلاصه اینکه این پیام که اقتدار پوشالی نظام برباد رفته به همه بسیجی‌ها خوب رسیده، چون میگن وقتی حرفی زده میشه و بهش عمل نمیشه، میشه این. تعارف نداریم که سپاه چه گلی به سر ما زد سر حاج قاسم. اونا هم مثل دولت شلبازی در آوردن، نشستن فقط حرف و توییت میزنن. اما مشکل بزرگتر سپاه اینه که بسیجی‌ها میگن انتقام تو سرتون بخوره، چرا نتونستید از این یارو حفاظت کنید؟ چون سپاه ادعا میکرد که مسئول حفاظت ایناست. اون حوزه‌ای ما میبینیم دشمنان ما طراحی میکنن که آسیب بزنن به ما. در حوزه دانشمندای هسته‌ای هم همینطور، دانشمندای هسته‌ای هم خود دشمن اینها رو نمیتونه خیلی راحت ازش عبور بکنه. شما میبینید که میان مورد هدف قرار میدن، اما شما میبینید که همینها وقتی که میان زیر چتر حفاظت قرار میگیرن دیگه ما ترور اینها رو نداریم. اینم نتیجه قرار گرفتن زیر چتر حفاظت سپاه. طرف تو قلب کشور تو روز روشن آبکش شد. بی خود نیست که سوال بسیجی‌ها شده که لوجستیک چنین عملیاتی چطور مهیا شد و احدی نفهمید؟ اطلاعات تردد غیر یومیه چطور درس کرد؟ آخه الان همونهایی لالمونی گرفتن که تا دیروز ادعاشون بود که مسئول امنیت هستن و قمپوز امنیت در میکردن. ما هیچ تهدید امنیتی در کشور متوجه هیچ مسئولی در جمهوری اسلامی نیست. آقا من مسئول امنیتی کشورم. این مال دهه 60 بود منافقین ترور میکردن، دیگه نمیتونن ترور کنن. ضمن که ما دستگاه امنیتی قوی، نیروی نظامی قوی، سپاه قوی داریم، ولی چی میترسیم؟ اما به نظر میاد که این روزها دلیل برای ترسیدن به وفور وجود داره. میگی نه بیا ببین همین آقای امنیت چجوری به پت پت افتاده. همینقدر بگویم که 20 ساله دشمن دنبال به شهادت رسوندن ایشونه. 20 ساله. اما تا به حال ناکام بود. خب بالاخره سقط شد دیگه. 20 سال چیه که این وسط خرج میکنی؟ این بار هم سیستم‌های اطلاعاتی کشور با دقت احتمال وقوع حادثه علیه ایشون، محل بروز احتمالی حادثه رو پیش بینی کرده بودن. به دلیل تواتر اخبار در طول این 20 سال متاسفانه جدیت مورد نیاز اعمال نشد و این بار اونها موفق شدن. اگر سر بالاترین و مخفیترین خرمهره هسته نظام امنیت رو با جدیت دنبال نمی‌کنن، پس معلومه که امنیت بالای نظام کلاً باد هواست. لذا میخوام بگم که دستگاه و سیستم‌های اطلاعاتی به این اطلاعات رسیدن که ایشون هدفه و در کدام نقطه، در همین نقطه‌ای که به شهادت رسید قرار اقدام علیه ایشون صورت بگیره. تقویت لازم هم در ارتباط با حفاظت ایشون صورت گرفت، اما این بار دشمن از سبک و شیوه کاملا جدید و حرفه‌ای و
تخصصی استفاده کرد، متاسفانه موفق شد بعد از 20 سال به هدف خودش برسه. این اومد ابروشو درست کنه، زد چشمشم کور کرد، چون داره میگه هم اطلاعاتشو داشتیم هم حفاظتشو تقویت کردیم ولی باز هم هیچ غلطی نتونستیم بکنیم. خب این که بیشتر تو دل آخوندا رو خالی میکنه. باید یه ماشین ضد گلوله حداقل وجود داشته باشه یا یک شرایط حفاظتی و امنیت ایشون بیشتر از این برقرار باشه؟ ببینید یک گمان زنی هایی که در رسانه‌ها میشه یا افراد مختلف اظهار نظر میکنند از محل بی اطلاعی نسبت به موضوع. شهید فخریزاده کاملا حفاظت میشد، تیم حفاظتیشون در سطوح بالای حفاظتی بود، خودروهای متناسب در اختیارشون وجود داشت و این اتفاق افتاد. یعنی داره با زبون اشهدش میگه با تمام امکانات حفاظتی سپاه بازم از این اتفاقات میفته و نمیتونن جلوشو بگیرن. مهمتر این که سیستمشون به لحاظ اطلاعاتی هم آبکشه، چون از همه جاش رخنه میاد میره. ببینید ترور و تروریست اساساً اونجای نقطه قوتش هست که زمان و مکان رو خودش انتخاب میکنه و به همین دلیل یک گام همیشه از اون تیم عمل کننده جلوست. اینکه چرا این اتفاق افتاد باید از این منظر سوال بشه که چرا اشراف اطلاعاتی که ما داریم و امنیتی که ما در سطح ملی ما امروز داریم این یک جاهایی درش رخنه صورت میگیره و امکان چنین عملیاتی در کشور به وجود میاد. این که از کجا این رخنه و نفوذ صورت میگیره این اون جایی است که امروز باید مقامات مسئول جواب بدن و این غفلت رو، این رخنه رو، این نفوذ رو، این شکاف رو باید رفع پیدا کرد که این مسائل تکرار نشه. خب سوال دیگه اینه که این رخنه در چه سطحی بوده که اطلاعات یک مهره مخفی که نه به آژانس نشونش میدادن نه توی علن ظاهر میشد و چند تا عکس ازش بیشتر وجود نداشت لو رفته؟ اونم کسی که احتمالاً فقط افراد انگشت شماری از بالای سپاه میدونستن که کی میاد و کجا میره. در نتیجه اوضاع بالای نظام الان اینطوریه که دیگه هیچکی به هیچکی اعتماد نمیکنه. شده مثل بازی بین ما یا امانگاس که هی یکی کشته میشه بعد همه جمع میشن میگن این دیگه چطور لو رفت؟ حاجی من که پیش خودت بودم، کار من نبوده. و باز یکی دیگه. در این حال اون نکته که شما اشاره فرمودید داله بر این که مسائلشون تکرار ناپذیرن. درسته. ببینید ما تمام کسانی که صهیونیست‌ها، آمریکایی‌ها و حتی منافقین در دوره گذشته ترور کردن، خب که اونا رو این چنین افراد رو انتخاب کنن طبیعی است. ولی آیا اینکه تکرار ناپذیره اون طرفش رو ما میگیم که شهادت نقطه آغاز حرکت عظیمتر نسبت به قبل این حادثه است. یعنی داره میگه بسیجی گیج خورده، آماده باشید که از این حرکت‌های عظیم ادامه داشته باشه و خلاصه کاری از دست ما بر نمیاد. حالا وقتی وضعیت مقاماتشون اینطوری باشه دیگه حال و روز بسیجی‌ها مشخصه. همون شب یه سریشون رفتن یک تظاهرات خودجوش بکنن که بیشتر تبدیل به خودسوز شد. قدس پس نگیریم آروم نمیگیریم، قدس پس نگیریم آروم نمیگیریم، قدس پس نگیریم آروم نمیگیریم. گوش بده آقا، این وسط جمعیت کی داره الکی شعار میده؟ یه بار یک جفه شعار میده تا قدس پس نگیریم آروم نمینشینیم. و اینطور بود که آروم نمیگیریم به واژه‌نامه سیاسی ایران اضافه شد و در فضای مجازی هم به یک هشتگ تبدیل شد. خب تا شما چند تا توییت رو میبینید منم برم یه نفسی بگیگه گیرم. توی مجلس هم این بار دیگه نای هیچ حرکت جدی نداشتن. با دفعه قبل که سلیمانی کتلت شد فرصت رو مغتنم شمردن و یه 200 میلیون یورو ریختن به حساب نیروی قدس. ولی این دفعه دیگه خودشون هم حال هیچ حرکتی نداشتن چون میدونستن که نظام تو وضعیت آچمز گیر کرده. ببینید ما تو مجلس باید اول حساب کنیم طرفمون کیه. طرف کدوم، داخلی یا خارجی؟ داخلی. اول ما مشکلمون داخله، مشکلمون خارج نیست. یعنی ما اگه یه قانونی وضع کنیم کی میخواد اجراش کنه؟ حالا فرض بکنیم بریم تو مجلس 1000 تا فریادم بزنیم آخر رأی هم بدیم با رأی قاطع و خیلی خوبی هم تصویب بشه. آیا این دستگاه اجرایی مرد این هست که مصوبه مجلس رو
اگر سختگیرانه بود اجرا کنه، یا مثل اون برنامه کاهش تعهداتشه که مثل تاتی کردن یه بچه خردساله. ما میخوایم اینجوری کار کنیم تو این کشور. من خودم هم توش موندم. بالاخره مجلس چی کار است تو این مملکت؟ قانونا رو ببریم، چیزی که جنس بودجه داره ببریم جای دیگه مطرح کنیم. خب ممکنه من این طرح بگم که خروج از برجام، درست، غنیسازی 20% آغاز کنیم، پروتکل الحاقی رو کنار بذاریم، این اجرای مسخره بی‌موردش رو. آیا دست برمی‌داره دستگاه اجرایی ما از تبلیغ برجام؟ اینجوری نیست. پس یه دفعه نیم بگیم حالا بنده به عنوان نماینده مجلس فردا میرم شغال قمر میکنم تو مجلس. اینجوری نیست. ما دیگه خسته شدیم از کارهایی که تو کشور شده. داره میگه هرچی هم جست و پست‌های تبلیغی میشنوید که مجلس گفته بازرسا رو بیرون بکنیم، نمیدونم غنیسازی 20% بکنیم، همش کشک و دوغه. چون اصلا نظام تو شرایطی نیست که بخواد این مانور بکنه. الان برعکس خط رسمیشون اینه که حتی زیاد برجسته نکنن که فخریزاده تو کار هسته‌ای بوده. به من میگن نگو فخریزاده هسته‌ای بوده. درسته؟ ما باید اینو گوش کنم؟ باید کتمان حقیقت بکنم؟ چون آقایون میخوان مثلا نگن ایشون دانشمند هسته‌ای بوده. بگیم چه کار میکرده؟ اینجا فوتبال بازی میکرده ترورش کردن؟ دستگاه اجرایی نمیتونه با پاک کردن این موضوع که ایشون هسته‌ای بوده فرار کنه. باید بگه که این برجامش بی نتیجه بوده، دستاوردی برای کشور نداشته، حتی در امنیتی که برای داخل کشور باشه. حالا تو این اوضاع احوال که کل نظام داره از قصه دقمرگ میشه، یه بسیجی اومد مثلا با یک ترانه حالشون رو خوب کنه. یه نابغه ترور شده، خبر چه سنگینه، فار ترور میشه ولی افکار نه. نوک موشکا به سمت تلاوی و حیفا، نه عراق نه یمن صاحب داره این خاک. دست به قبض گوش به فرمان حضرت ولی، کار تموم میشه اگه دستور بده سید علی. دست به قبضتون رو که دفعه قبل دیدیم قیمتش جان 167 مسافر هواپیمای اوکراینی شد. تو دستور سید علی بعد از مرگ فخریزاده هم که صحبت از انتقام نکرده. به خاطر همینه که روحانی اومد گفت این دفعه هر کاری هم بکنن هیچ غلطی نخواهیم کرد. و مسئولین کشور شجاعتر از آن هستند که این اقدام جنایتکارانه را بی پاسخ بگذارند. به موقع مناسب مسئولین مربوطه پاسخ این جنایت رو خواهند داد و همچنین ملت ایران هوشمندتر و حکیمتر از آنند که در دام توطئه صهیونیست ها بیفتند. اونها در فکر ایجاد یک آشوب و بلوا هستند، بدونند ما دست اونها رو از پیش خواندیم. در مورد زمان مناسب خوبه یه تأملی بکنیم که منظورش دقیقاً چه موقع است. چون تا پایان دوران ترامپ که خودشون گفتن دست اسبا خطا نکنیم که یه وقت جنگ نشه. اگرم بعدش بایدن بیاد که از الان دارن موسموس میکنن برای مذاکره. پس ما دانش آموزان نتیجه میگیریم که برای نظام زمان مناسب زمانیه که هیچ وقت نرسه. بی خود نیست که این بسیجی هم پلاکارد گرفته که حتی اگر آقا رو هم ترور کنید باز هم صبر استراتژیک خواهیم کرد. خب البته میشه اینو اینطور هم تعبیر کرد که این ظرفیت نظام رو نشون میده که الان تو موقعیتیه که هر چقدر توی سرش بزنن بازم جا داره. حقیران بزدلی که هنوز اتفاقی نیفتاده، یک سرباز این انقلاب جان خود رو تقدیم کرده. ترسیدن می نویسن شکیبایی استراتژیک باید مهمترین محور سیاست ایران در نفی آتش افروزی نتانیاهو و ترامپ باشد. شما از ترامپ و نتانیاهو می ترسید و جنگ افروزی موهوم و دروغینش. این ملت نمی ترسد. ما آماده مبارزه و نبرد با امریکا و اسرائیل در تمام عالمیم. مرگ بر منافق. حالا هر چقدر که بسیجی‌ها دارن از هلاکت فخریزاده به خودشون میپیچن و میسوزن، از اون طرف مردم ایران همونطور که از کتلت شدن سلیمانی صفا کردن، از املت شدن این مهره سپاه هم اساسی شاد شدن. به خاطر همین هم بعد از اینکه نقش کلیدی نیسان آبی در هلاکت فخریزاده روشن شد،
در فضای مجازی براش هشتگ زدن و از نیسان آبی تجلیل کردن. بکش کنار سای با سوار داره بکش کنار سای با سوار داره می پیر پلنگ تی پیر برار داره می پیر پلنگ تی پیر برار داره بکش کنار سای با سوار داره